سلام خدمت دوستان بینندگان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. خب دیروز داخل کانال ویدیویی آپلود نشد به خاطر حالا یک سری مشکلاتی که به وجود اومده بود. شاید اولین مشکل این بود که به خاطر مراسم تهلم نجمه نتونستم به اون منطقه‌ای که در حال ساخت خونه هستم برم، چون میخواستم به نوعی به اون مراسم احترام بذارم و شاهد کار کردن من داخل اون منطقه نباشم. دلیل بعدی هم این که متاسفانه حالا حال دایی بنده خوب نیست و فعلا در زیر مشکلات اون هستیم. نتایج آزمایش اومده و متاسفانه آزمایشات خوب نبودن. تمامی کسانی که یعنی خواهر و برادرای داییم چه آزمایش داده بودن مثبت نبودن برای پیوند مغز استخوان. به خاطر همین داره یک مشکل میشه برای ما. امیدوارم که هر چه زودتر سلامتیشو به دست بیاره. حتما برای کسانی که مسلمان نیستن یا ایرانی نیستن سوال پیش اومده که چرا برای فوت شدگان چندین مراسم از جمله مراسم تهلم برگزار میشه. میخوام در این ویدیو به صورت کوتاه توضیح بدم، خاطر همین یک متن رو آماده کردم. مراسم تهلم یکی از ریشه‌دارترین آیین‌های سوگواری در ایران است. آیینی که از ترکیب فرهنگ ایرانی، باورهای اسلامی، اسطوره‌های باستان، نیازهای روانی انسان و روابط اجتماعی شکل گرفته. برای همین تهلم فقط یک مراسم مذهبی نیست، بلکه بخشی از هویت فرهنگی ایرانیان است. بذارین ابتدا در مورد ریشه های اسلامی و اعتقاد به 40 روز پس از مرگ صحبت کنیم. در بسیاری از منابع و باورهای اسلامی عدد 40 جایگاه ویژه‌ای دارد. پیامبران برای تکامل روح چله نشینی می‌کردند. حضرت موسی 40 شب به کوه طور رفت. در احادیث آمده روح متوفا تا 40 روز با خانواده‌اش انس دارد. در فرهنگ عامه ایرانیان اعتقاد بر این است روح تا روز تهلم کاملا از جهان مادی جدا نشده و گاه به خانه و عزیزانشان سر می‌زند. دعا، خیرات و قرآن خوانی بازماندگان در این مدت بیشترین اثر را بر آرامش روح دارد. بنابراین روز تهلم نقطه پایان یک دوره روحانی است. بخش بعدی در مورد عدد 40 در فرهنگ باستانی ایرانیان هستش. فرهنگ ایرانی چه پیشتر از اسلام و چه پس از آن به عدد 40 اهمیت زیادی داده است. نمونه ها: چله زمستان و چله تابستان، گذر از 40 روز سخت، 40 ستون، 40 چراغ، 40 نشینی، 40 قامت. اینا اماکنی هستند در ایران که با این نام حالا مشخص شدن. در آیین‌های زرتشتی 30 روز اول و سپس در روز بعد مجموعاً 3 روز دوره گذر روح بوده است. در باورهای کهن 40 روز یعنی پایان یک مرحله تلخ
با آغاز آرامش. به همین دلیل چهلم از سنت‌های قبل از اسلام نیز تأثیر گرفته است. معنای روانشناختی مراسم چهلم: انسان پس از فقدان چند مرحله سوگ را طی می‌کند: شوق، انکار، خشم، اندوه و در نهایت پذیرش. مدت تقریبی خروج از حالت شوق و انکار حدود 1 ماه است. در 40 روز خانواده هنوز داغدار است، اما توانایی فکر کردن و پذیرش واقعیت بیشتر شده. ذهن به آرامش نسبی میرسد. بازماندگان آماده‌اند که یاد عزیز از دست رفته را با احترام نه با شوق مرور کنند. بنابراین چهلم نه تنها مراسم مذهبی بلکه مرحله روحانی برای بازگشت آرام فرد به زندگی است. نقش اجتماعی مراسم چهلم: سوگواری فقط یک احساس فردی نیست. در ایران یک رخداد اجتماعی و جمعی است. چهلم فرصتی است برای جمع شدن دوباره نزدیکان و دوستان، همونطور که در ویدیوهای سایر کانال ها مشاهده میکنید. کسانی که برای این گونه مراسمات حالا حضور به عمل میارم بسیار زیاد هستند. حمایت از خانواده داغ دیده، تکرار همدلی و تسلیت، نشان دادن احترام به متوفی، تقویت روابط خویشاوندی. در واقع چهلم باعث می شود خانواده احساس نکند تنها رها شده است. این حس در کنار ما بودن دیگران در فرهنگ ایرانی بسیار مهم است. پیام نمادین چهلم: چهلم میگوید ما هنوز بیادت هستیم. تو هنوز برای ما عزیز و محترمی و این مرحله دردناک حالا وارد آرامش شده است. این پیام هم برای روح متوفی معنا دارد و هم برای قلب بازماندگان. تلفیق 3 لایه یعنی دین، فرهنگ و روان. اگر بخواهیم یک جمع‌بندی دقیق ارائه کنیم، مراسم چهلم نتیجه در هم تنیدگی 3 لایه هستند. لایه دینی یعنی اعتقاد به دوره 40 روزه روح و اهمیت دعا در این مدت. لایه فرهنگی تاریخی، جایگاه عدد 40 در آیین‌های ایرانی از دوران باستان تا امروز. لایه روانشناختی و اجتماعی، کمک به پذیرش غم، کاهش اندوه، همدلی جمعی و بازگشت به زندگی. به همین دلیل ایرانیان حتی اگر خیلی مذهبی نباشند معمولاً مراسم چهلم را برگزار می‌کنند، چون این رفتار تبدیل به بخشی از حافظه فرهنگی شده است. امیدوارم که این مطالب مفید بوده باشن و میدونم دارم داخل این کانال شوگار، یعنی کانالی که متعلق به شماست، دارم کمکاری میکنم. امیدوارم که مشکلات من کمتر بشه تا بتونم مثل قبل حالا فعالیت کنم. امیدوارم هر کجای جهان هستید، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار. یه تازه یه چند تا هم توپوما کنم. واسه بینو مرسی. چند تا بود؟ یک چند تا واسه
سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب از اون جایی که حالا داخل منطقه‌ای که من دارم ساخت و ساز میکنم یک مراسمی امروز برگزار شده بود، به خاطر همین نرفتم پایین و ساخت و ساز نکردم. انشاءالله داخل یعنی در انتهای ویدیو بیشتر توضیح میدم. الانم که آخر شبه میخوام ببینم دوباره حمله صورت گرفته یا نه. و چیزی هم که متوجه شدم اینه که متاسفانه 2 عدد فرغون که حالا متعلق به همسایه هم بودن متاسفانه دزدیده شده و حتما باید یک قفل خریداری کنم. چیزی شکسته نشد. اوکی؟ بله. تمام. میشه بیارم؟ اینکه اینجا ما شوم نخردمه و سیو احتمالاً از اونجایی که فرش کامل میخره، فرش 3 متری میخره و باید تکه رو بود یه موجت شیکی بسونم بیامسش.
میدید ماشین؟ باید روشن بشی به سمت سمتون دارم. راستی خب بیا بیا دنیا یه قول پاچی هم بره تر بیرن بعدیه نه لورد اومده باید منتظر باسیم انجشتی بود آخواه دونه چه انجشتی بود
نسل نوبشون خیلی وقت آشپزی نکردم. خوش زایفته. اون در سال 1906 در بیستان غذای ما هم آماده شده. غذای نهایی ما مزهش کنیم ستوری.
چیزی چون به درد بخوره. خب برم الان اینو بیارم. ها مدرسه‌مون حالا با چند بوده بجاتا مواضع شد. یه بسته واسه خودم خریدم داخل کلاس خودم، این بسته هم خریدم واسه بقیه کلاس. شاغول واسه فردا اینم خریدم چون میدونم به کارم میاد. چیزی هم واسه دانش آموزان پیدا کنم، چیزی که انگیزشون واسه درس خوندن بالاتر ببره، بالاتر. چه ببرم خب بدم نیستم پس بگم یه چیزی لازم ندی؟ جفتش نوشتین؟ از این بزرگتر نه. سیستم خوی منی خیلی بالا. سی شومینه خواه این فراختر باید این با فراختر اینو شکل فراخته این ها؟ سیگه.